یک زن رو چنان لطوف کردن، هم خسور هم شوهرش، که قدر لطوف کردن و بعدش گفتن این دیوانه شده به دست پای زنجیر گفتن. امروز مرد میگه زن من مثل من باشه. نمیشود برادر، نمیشه. تو مردی، تو صفت خود را داری، زن صفت خود را داره. قاضی عیاض مالکی رحمت الله علیه از بزرگان دین است. این روز از روزها به دیدن یکی از علمای سرشناس شهر خودش میرود. اون کتاب نوشته کرده، بسیار قیمت بها، سابق پرنت نبود، سابق کامپیوتر نبود که آیسه زود نوشته بکنه، یا قلم نبود، به سختی کاغذ پیدا نمیشد، به سختی رنگ به دست می آوردن کتاب نوشته بکنن. بعد این بزرگ دین کتاب خیلی زیبایی نوشته کرده و زحمت چند ساله. این قاضی عیاض رحمت الله علیه برای این عالم گفت چی می شود کتاب خود را به من بدی، من بسیار به امانت داری این کتاب را نگاه می کنم و مطالعه می کنم، دوباره سریع به تو برمیگردم، فردا به تو برمیگردم. این عالم برایش گفت ای بزرگ دین، فقط یک نسخه داره، به زحمت نوشتهش کرده، متوجه باشید که خوب است. وقتی قاضی عیاض کتاب را گرفته می آورد داخل خانه، شروع می کنه به مطالعه کردن، آنقدر به مطالعه گرم میشه، آنقدر به مطالعه گرم میشه که زنش چند بار به قاضی عیاض اشاره میکنه که بیا وقت خواب است، بیا که در بستر بیا در بستر بیا. قاضی عیاض چنان گرم شده به مطالعه کتاب که توجه به زن نمیکند. بعد از این که صبح می شود، قاضی عیاض مالکی رحمت الله علیه می رود به مسجد برای نماز. بعد از نماز به درس شروع می کند، درس شاگردان رو میده. همین که می آید چاش گرسنه هم شده، به همسرش میگه همسرم چی پخته کردی؟ میگه تو بشی آل برات کشیده میارم. بعد از لحظات قاضی عیاض متوجه می شود کاسه ای را می آورد که این کتاب را سوختانده، زنش تمام تکه های کاغذ داخل این کاسه هست. پیش قاضی عیاض میمونه، بفرمایید بخورید. قاضی عیاض میگه چی کار کردی؟ تو تباه کردی من امانت مسلمان رو آتش زدی، تو این کتاب رو آتش زدی. میگه بله، من شب چند مرتبه به تو اشاره کردم که بیا وقت خواب است، اون کار تو، این کار من. قاضی عیاض سیلی نمیزند، نمیگوید برو طلاق هستی، برو دیگر زن من نیستی. قلم بر میدارد، با چشم پر از اشک چند تا ورق پیدا میکند، این کتاب را نوشته میکند، از اول تا آخر چون شب مطالعه کرده. الله چنان حافظه برایشون داده بودن، اونها بزرگ بودن، دلهای بزرگ داشتن. تمام این کتاب را نوشته میکند. بعد دوباره به صاحبش میداد، میگه که مکاستی پیدا نکرده کتاب؟ میگه نه درست است کتاب من. ببین عزیز من، این برخورد اولیای خدا و بزرگان دین در برابر زنانشان بوده. کعب الاحبار میفرماید هر زنی که در برابر بد اخلاقی شوهر خودش صبر میکند، الله جل مجدود بر او ثواب آسیه زن فرعون را میده. چون فرعون بسیار ظلم کرد به این زن، بسیار ظلم کرد به این زن پارسا و عابده. حضرت آسیه چنان جایگاه و مقام دارند که اگر شما قرآن را مطالعه بکنید، آیه 11 سوره تحریم، الله رب العزت و جلال میگه این زن که آسیه است هنوز از دنیا نرفته بود که الله پرده های آسمان را دور کرد، همون جایگاه بهشت را برای این زن در دنیا برایش نشان داد. هر زنی که در برابر بداخلاقی شوهرش صبر میکند، مادران من خوب بشنوند، با گوش باز بشنوند، نگویند چقدر صبر کنیم، چقدر صبر کنیم. مادر گرامی، دنیا تمام میشود. مادر گرامی، چراغ ظلم ظالم تا دم محشر نمیسوزد. اگر سوزد شب سوزد، شب دیگر نمیسوزد. این دنیا زود خاتمه پیدا میکند، ولی سرای آخرت سرای ابدیت است، هیچ وقت پایان نمییابد. اونجا حسن یوسف، اخلاق محمد، آواز بدن صلی الله علیه و سلم به طاعت آمیشند. فقط دنیا صبر کن برادر عزیز. اگر تو به آزار و اذیت زن خود صبر کردی، کعب الاحبار میفرماید ثواب تو مثل ثواب حضرت ایوب نبی است. یک بار بگو الله اکبر. مثل ثواب حضرت ایوب نبی است. بزرگان زیادی بودند. حتی امام محمد غزالی رحمت الله علیه میفرماید یکی از صفت مردان خدا صبر کردن و تحمل کردن در برابر آزار و اذیت زنان است که صبر میکنند.
من اون جمله را کامل بکنم. عزیز من، هیچ مرد که برادرت هست یا خواهرت هست یا پدرت هست یا مادرت هست حق ندارد دست بلند کند به سر زنتون. حتی رسول صلی الله علیه و سلم فرمود اونهایی که زنهای خود را میزنند بهترین شما نیستند. اونها از سر چیزی نمیدانند. حتی اگر زن بگوید، فتوای عالمگیری را مطالعه بکنید، اگر زن بگوید که من برای شوهر خود نان پخته نمی‌کنم، در فتوای عالمگیری میآید که برود شوهر از بازار برای خود غذای تهیه بیاورد. الله جل مجدود در قرآن چی میگه؟ شما زن بگیریم لتسکنوا الیها، تا در کنار زنانتون به آرامش برسید، در کنار زنانتون آرام شوید. ولی ما زن میگیریم، زن رو وسیله پخت و پز قرار دادیم. تمام، حتی در شما بروید در کوهستان، تمام کار شاقه‌ای که هست به سر زنان میکنن. درم را باید زن بکنن، قولمه را باید زن بکنن. هست یا نیست؟ با آواز بلند میشنو. حتی زن خشماری میکنن. نیست وظیفه زن این. برادر مسلمان، کار زن این نیست. تمام خانه رو نوکری کردن، لباس کل خانه رو شستن، این وظیفه زن نیست. تو لباس تو را تنها باید بشوید. اگر یک زن لباس خسر و خشوع خود را میشوید، خوشا و سعادتش بهترین زن است، اما حق واجبش به سرش نیست. میگی حدیث به درد ما نخور، کار یاد نداره. خب ما خانه ها رو خودی ما برهم زدیم، ما محبت های خانه رو خود ما شکست دادیم. تمام صبح این زن کار میکنه تو آخر روز ما از بازار آمدیم، دخترای آرایشگر در بازار دیدیم. وقتی میاییم این زن بیچاره لباس مندرس و کهنه در تنش، تمام روز هم کار کرده، خسته و مانده است، میگیم قواری از رسید، سر صورت از رسید. یک کمی باید فکر کرد. من خیلی ساده تر میگویم که قضیه ها همین گونه است، مشکلات همین گونه است. عزیز من، ما زود قضاوت میکنیم، زود فیصله نمیکنیم، زود عصبانی میشیم، زود به خشم میاییم، در حالی که نباید. انما النساء شقائق الرجال. یکی از علمای دین میگه زنان از خود شما خلق شدن، از قبرگاه‌های چپ خود ما شما خلق شدن، از قبرگاه‌های چپ بالا خیلی کشتر هستن. رسول صلی الله علیه و سلم میگه اگر قبرگاه کج راست بکنی میشکنه، اگر راستش بکنی باز باید طلاقش بدی، و اگر بگذاری و کج شده میرود. خیلی چی کار بکن؟ با ازمون تهیش کار بگیر. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود استوصوا بالنساء خیرا فانهن خلقت من ضلع. زنها از قبرگاه‌های چپ شما خلق شده، از قبرگاه‌های چپ آدم خلق شده. پس اونها کج هستن، اگر بخوای راستشان بکنی میشکنه. یعنی راستیشان علما میگه طلاق است، و اگر به حالشان بگذاری کشتر شده میرون، از کجیشان کار بگیری. این روز مرد میگه زن من مثل من باشه، نمیشود برادر، نمیشود. تو مردی، تو صفت خود را داری، زن صفت خود را دارد. زن میگه مرد مثل من بشود، نمیشود، اون صفت خود را دارد. زن به صفت خودش خلق شده. طراحی وجود زن فرق میکند به طراحی وجود مرد. نباید با قیاس من میخوام زن من مثل من باشه، نمیشود. چون زن من مثل من دعوتگر نیست، نمیشود. چون زن من مثل من حافظه ندارد، فرق میکند. حافظه امام بخاری با زنان فرق میکند، حافظه مردان با زنان فرق میکند. در طول تاریخ ما حضرت عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها 2210 حدیث روایت کرده. اما مردان داریم که 7 لک حدیث حفظ داشته. چقدر؟ 7 لک حدیث حفظ داشته. فرق میکند. یعنی الله جل مجدود مردان را قسم دیگر ساخته، زنان را قسم دیگر ساخته. باید تحمل بکنیم، از همون سختی ها کار بکنیم و زندگی خود را، بستر خانواده خود را یک بستر با محبت قرار بدیم. 4 تا آزادی به زن باید داد. اول اینکه زن وقتی در کنار ما قرار میگیرد عزیز من باید آزاد باشه. زن احساس نکند که خسر من مرا لطکوب میکند، خشوع من مرا لطکوب میکند. بسیاری ها تماس میکشند، میگه خسر من چنان مرا زده. اون روز کسی به من احوال داد یک زن را چنان لطکوب کردن، هم خسر هم شوهرش، که قدر لطکوب کردن و بعدش گفتن این دیوانه شده، به دست پای زنجیر گفتن. این ظلم است. الظلم ظلمات یوم القیامه. ظلم تاریکی هاست روز قیامت. اینهایی که ظلم میکنن فکر میکنن خدا نمیبینن. اینها فکر میکنن ما این دختر مردم رو هر کاری کردیم میشود.